اتحاد جماهیر شوروی، نامی که هنوز در ذهن بزرگنمایی می‌کند. برای نزدیک به 7 دهه اتحاد جماهیر شوروی یک ابرقدرت بود که در زمینه طراحی‌های مکانیکی تقریباً بی‌رقیب بود. آنها در بسیاری از طرح‌های آزمایشی سرمایه‌گذاری کردند تا فقط قدرت خود را به جهان نشان دهند. برخی از وسایل نقلیه‌ای که از این دولت سوسیالیستی بیرون آمدند واقعاً شگفت‌انگیز بودند، اما نه به دلایلی درست، بلکه کاملاً اشتباه. از انواع کامیون‌های عجیب و حتی بشقاب پرنده، بعضی از این طراحی‌های شوروی بیش از حد دیوانه‌وار بودند. پس با ما همراه شوید، قرار است نگاهی به برخی از عجیب‌ترین وسایل نقلیه شوروی بیاندازیم که باور کردن وجودشان خیلی سخت است. تانک 2B1 اوکا در اتحاد جماهیر شوروی یک ایده دنبال می‌شد. بزرگتر همیشه بهتر است و این ایده با خلق 2B اوکا کاملا روشن شد. این مدل آزمایشی توپخانه بسیار عظیم در سال 1957 طراحی شد. درست زمانی که جنگ سرد تازه آغاز شده بود. آمریکا اخیراً موشک اتمی خود اتمیک انیه را معرفی کرده بود که گلوله‌های اتمی 280 میلیمتری شلیک می‌کرد. در پاسخ شوروی 2 سیستم توپخانه‌ای خودکششی هسته‌ای طراحی کرد که یکی از آنها همان اوکا بود. طول لوله این توپ وحشتناک نزدیک به 20 متر بود، در حالی که طول یک تانک شرمن تنها 6 متر است. گلوله‌های 420 میلیمتری آن وزنی معادل 750 کیلوگرم داشتند و می‌توانستند انفجار هسته‌ای تا فاصله 45 کیلومتری ایجاد کنند. اما مشکل اصلی این بود که وزن سنگین گلوله‌ها و عقب نشینی شدید توپ هنگام پرتاب شاسی را تخریب می‌کرد و به سیستم انتقال نیرو آسیب می‌زد. فرایند بارگذاری بسیار کند بود و تانک فقط می‌توانست هر 5 دقیقه یک شلیک انجام دهد. خوشبختانه این طراحی دیوانه‌وار در دهه 1960 کنار گذاشته شد. تانک لیزری K17 شاتیه 1. اگر به فیلم‌های علمی تخیلی نگاه کنیم، میدان‌های نبرد آینده پر از لیزر خواهد بود. شوروی یک تانک لیزری ساخته بود که آماده جنگ لیزری در آینده بود. تانک K17 در دهه 1970 توسعه یافت و 13 لیزر بر روی شاسی داشت که از یاقوت‌های مصنوعی بسیار سنگین تشکیل شده بودند. هر کدام حدود 30 کیلوگرم وزن داشتند. وقتی این لیزرها شلیک می‌شدند، حسگرهای نوری دشمن نابود می‌شدند و حتی می‌توانستند موجب کوری فوری نیروهای پیاده نظام دشمن شوند. اما این سلاح هرگز وارد خدمت ارتش نشد، زیرا تولید یاقوت‌ها بسیار گران بود و استفاده از آن علیه پیاده نظام با کنوانسیون ژنو مغایرت داشت. پروژه زینو در دهه 1930 حدود یک دهه پس از پایان جنگ جهانی اول، روسیه یا همون شوروی متوجه شد که آسمان‌ها میدان نبرد آینده خواهند بود. بنابراین شروع به توسعه هواپیماهای آزمایشی کرد تا در صورت آغاز جنگ جهانی دوم آماده باشد. پروژه زینو که به آن پروژه زنجیره‌ای نیز گفته میشد، شامل یک بمب افکن بود که به جای حمل بمب هواپیماهای جنگنده کوچکتر را حمل می‌کرد. این طرح خلاقانه با هدف صرفه‌جویی در سوخت توسعه یافت، زیرا بمب افکن‌ها به مراتب مصرف سوخت کمتری نسبت به جنگنده‌های کوچک داشتند. پس از برخاستن، جنگنده‌ها با استفاده از بست‌های ویژه به بمب افکن متصل می‌شدند و سپس به میدان نبرد هدایت می‌شدند. هر بمب افکن مادر می‌توانست تا 5 جنگنده را حمل کند و هر جنگنده حدود 450 کیلوگرم بمب داشت. اگرچه این هواپیما در آغاز جنگ جهانی دوم موفقیت آمیز به نظر می‌آمد، پروژه توسعه نیافت و با ظهور جنگنده‌های مدرن‌تر کنار گذاشته شد. آنتونوف A40. شوروی‌ها پس از پروژه زنو دست از طراحی‌های عجیب بر نداشتند. ارتش شوروی با یک مشکل ساده اما بزرگ روبرو بود: چطور تانک‌ها را سریع به میدان نبرد برسانیم؟ پاسخ آنتونوف طراح افسانه‌ای هواپیما در آن موقع ساده بود: یک تانک پرنده بسازیم. آنتونوف A40 یک تانک سبک با بالهای قابل اتصال بود که می‌توانست در حالی که در هوا بر بالهای خود تکیه دارد و در هوا شناور باشد،
توسط یک بمب‌افکن کشیده شود یا به عبارتی بوکسل هوایی شود و به سمت میدان نبرد پرواز کند. پس از رسیدن به هدف بالها جدا شده و تانک به عنوان یک تانک استاندارد عمل می‌کرد. اولین پرواز آزمایشی نشان داد که کشیدن این تانک با یک هواپیمای دیگر بسیار دشوار است و پروژه به دلایل و مشکلات فنی متوقف شد. A40 در تاریخ نظامی به عنوان اولین و آخرین تانک پرنده جهان شناخته می‌شود. هلیکوپتر میل MI-10 وقتی ارتش شوروی در دهه 1960 که دوران مسابقه در آسمان‌ها بود، نیاز به حمل بارهای بسیار سنگین داشت، از این هلیکوپتر استفاده می‌کرد. این هلیکوپتر که در دهه 1950 طراحی آن شروع شده بود، با پایه‌های بلند و بدنه باریکش شبیه یک عنکبوت مکانیکی بود. با شاسی بلند و پلتفرم خارجی قادر بود تا 12 تن تجهیزات عجیب و غریب را جابجا کند: کامیون، اتوبوس، ساختمان و حتی قطعات پل. حتی برای مدتی لقب جرثقیل پرنده شوروی را داشت. با وجود اینکه تولید انبوه آن محدود بود، برخی از MI-10 ها تا سال 2013 هنوز مورد استفاده قرار می گرفتند و هنوز یکی از نمادهای قدرت مهندسی هلیکوپتری در جهان هستند. زیردریایی K-84 اکاترینبورگ از دهه 1950 تا 1997 شوروی و پس از آن روسیه 245 زیردریایی هسته‌ای ساختند. یکی از خطرناکترین آنها K-84 بود که در سال 1982 ساخته شد. نزدیک به 167 متر طول داشت و توسط 2 راکتور هسته‌ای قدرت می‌گرفت. این زیردریایی می‌توانست 16 موشک هسته‌ای را حمل کند. در سال 2011 هنگام تعمیرات آتش‌سوزی شدیدی در یکی از این زیردریایی‌ها رخ داد که می‌توانست به یک حادثه هسته‌ای مشابه چرنوبیل منجر شود، ولی خوشبختانه کنترل شد و زیردریایی به تدریج تعمیر شد. لوم کلاس اکرانوپلان. اگر بخوایم دیوانه‌وارترین اختراعات شوروی را نام ببریم، بدون شک این یکی در میان آنها هست. یکی از عجیب‌ترین وسایل نقلیه دوران جنگ سرد، ترکیبی از هواپیما و کشتی جنگی، طول 73 متر و فاصله بالها 44 متر، تقریباً اندازه یک بوئینگ 747. این ماشین مخلوطی از کشتی و هواپیما بود و چند سانتی متر بالاتر از سطح آب دریا یا زمین پرواز می‌کرد. در دهه 80 میلادی غرب آن را قاتل ناو هواپیما برنامید. با 8 موتور جت امکان رسیدن به سرعت 547 کیلومتر بر ساعت و ظرفیت حمل 110 تن بار را داشت. تنها یک نمونه وارد خدمات نظامی شد و با فروپاشی شوروی متوقف شد و امروز در سواحل دریای خزر زنگ می‌زند. پروژه ایکیپ. این هواپیمای شوروی شبیه بشقاب پرنده فضایی بود و در سال 1978 طراحی شد. با بدنه گنبدی و موتوری جت، از اثر بال روی زمین برای برخاستن و فرود استفاده می‌کرد و می‌توانست از زمین یا آب بلند شود. مدل‌های بزرگتر این پروژه می‌توانستند تا 400 مسافر را حمل کنند و حتی خودروها را نیز با خود ببرند. پروژه با فروپاشی شوروی متوقف شد. بارتینی بریو VVA-14. این هواپیمای عمود پرواز و دریایی در سال 1972 ساخته شد. می‌توانست از آب برخیزد و به ارتفاع 10,000 متری پرواز کند یا چند متر بالاتر از موج‌ها حرکت کند. طراح آن رابرت بارتینی بود. هدف اصلی آن مقابله با موشک‌های زیردریایی آمریکا پولاریس بود. تنها 2 نمونه ساخته شد و پس از مرگ طراح در سال 1974 متوقف شد. ZVM 2901 یک وسیله نقلیه عجیب زمینی بود که از 2 مارپیچ بزرگ برای حرکت روی زمین استفاده می‌کرد. این ماشین می‌تواند از باتلاق‌ها و مسیرهای گل‌آلود عبور کند، حتی روی آب شناور شود. موتور بنزینی، ظرفیت 4 نفر و تقریباً همه جا رو بود، اما سرعت بسیار پایین حدود 20 کیلومتر بر ساعت محدودیت ایجاد می‌کرد و روی آسفالت هم یک فاجعه بود. ارتش و تیم‌های امدادی روسیه هنوز از این ماشین در برخی مناطق صعب العبور استفاده می‌کنند. کالین K7 در دهه 1930 هواپیمای غول‌پیکر K7 با طول بال 52 متر و سطح بال تقریباً 465 متر مربع یک غول واقعی طراحی شد. این هواپیما می‌توانست تا 120 نفر یا 21 تن بمب را حمل کند، اما تنها یک نمونه ساخته شد که در جریان تست سقوط کرد. تانک تزار. در جنگ جهانی اول روسیه یک تانک عظیم با 2 چرخ بزرگ در جلو و یک چرخ کوچک در عقب ساخت. این تانک 60 تن وزن داشت، اما چرخ عقب آن تحمل وزن را نداشت و در زمین‌های نرم گیر می‌کرد و پروژه به همین دلیل متوقف شد. کامیون‌های ماز.
از دهه 1950 کارخانه ماز کامیون‌ها و تراکتورهای بزرگی می‌ساخت که ظرفیت حمل سنگین داشتند. نمونه‌های شامل ماز 535، 543، 547 و در نهایت ماز 7907 که برخی از آنها می‌توانستند موشک‌های بالستیک 90 تا 100 تنی را نیز حمل کنند. تولید آخرین مدل‌ها محدود شد و با فروپاشی شوروی پایان یافت. مهندسان شوروی میان نبوغ و جنون گام برمی‌داشتند. پروژه‌هایشان هرچند گاه ناکام، میراثی از جسارت و خلاقیت بر جای گذاشت. مهندسی شوروی سرشار از نبوغ بود، اما از منطق انسانی تهی. تصمیم‌هایی که نه بر پایه نیاز مردم، بلکه بر مبنای دستور از بالا گرفته می‌شد. نبوغ را به بی‌منطقی مطلق بدل می‌کرد. در غیاب سیستمی مردمی و مسئولیت پذیر، حتی بزرگترین استعدادها نیز به ابزاری در خدمت جاه طلبی نظام کمونیستی بدل شده بودند. شاید همین نبود پاسخگویی بود که سبب شد بسیاری از پروژه‌های عظیم شوروی به جای پیشرفت به یادگاری از افراط و فروپاشی تبدیل شوند. ممنون از شما که تا پایان این ویدیو همراه من بودید.